مرد نیکوکار. مرد نیکوکار کجایی؟ مرد نیکوکار به گمانم مرد سخاوتمند امروز نیامده است. می آید و همچون سالهای گذشته سهمی از میوه درختانش را به ما می بخشد. خداوند به باغ و درختانش برکت بده. می گویم نکند بیمار شده باشد. خدا نکند. من می دانم خانهش کجاست. می رویم و احوالی از او می پرسیم. چرا طبیب نیامد؟ بفرمایید. حال بیمار ما چطور است؟ امیدوارم که بهتر شده باشد. ببخشید. پنجره را باز کنید، بگذارید هوای تازه بیاید. البته با داروهای جدیدی که تهیه کردم امیدوارم حالش بهتر شود. خواستم مسئله ای را بگویم. حقیقتش را بگویید. من نگرانم. باورم نمی شود پدرم بتواند از بستر بیماری برخیزد. راستش محض دلداری مادرتان این داروها را آورده. حقیقتش این است که گمان نمی کنم پدرتان آفتاب فردا را ببیند. متاسفم. او مرد سخاوتمندی است و بخشش های او سبب نجاتش در آخرت خواهد شد. انشاءالله. خداوند به شما صبر بدهد. مرد نیکوکار کجایی؟ مرد نیکوکار سلام بر تو ای مرد جوان. برای دریافت حاجت مزاحم شدیم. حاجت؟ چه میگویید؟ پدر ما مریض است. ما مردمی مستمند هستیم و پدر مهربانتان هر سال سهمی از میوه‌های باغش را با خوشرویی به ما می‌بخشید. هر کاری از دستمان برایت دریغ نخواهیم کرد و منتدارش هستیم. خداوند شفای عاجل عنایت فرماید انشاءالله. احتیاجی به شما نیست، بروید پی کارتان. میگویی چه کنیم؟ هرچه خواست خداوند است همان خواهد بود. تا اینجا هم آمدند؟ خدا رحمت کند پدرمان را که با بخشش های بی جای خود این گرفتاری را برای ما فراهم کرد. من یک دانه از میوه های باغ را هم به هیچ کس نمی بخشم. این همه سال جان می کنیم تا درخت ها برسند، آن وقت باید زنبیل اینها را پر کنیم. به هر حال نمی شود با چوب و چماق این همه آدم را از باغ پراکنده کرد. نظر من را هم بپرسید. هرچه باشد من هم از این باغ سهمی دارم. هنوز زود است که تو را به عنوان مشاور بپذیریم. تو هنوز محتاج سرپرستی ما هستی. شما بزرگترید و برگردنم حق دارید. کاری نخواهم کرد که موجب آزردگی برادرانم را فراهم آورم. عاقل‌تر از آن هستی که فکر می‌کردیم. با این حال نظرت را بگو، می‌شنویم. امیدواریم نظر درستی باشد. بخشش و کرم سنت پدرمان بود. خداوند نیز هرگز ما را از کرم خود بی نصیب نگذاشت. می‌گویم نکند موقع امتحان ما فرا رسیده است. یعنی می‌خواهی بگویی اگر سهم مستمندان را ندهیم خدا سهم ما را نمی‌دهد؟ دختر، مگر این حضرات شریک ما هستند؟ بدهکارشان که نیستیم. هستیم؟ نیستیم و نمیدهیم. سهم تو را هم میان خودمان تقسیم میکنی. سهم من را هم بدهید. Thank you.
7 روز است که از مرگ پدرمان می‌گذرد. باید مجلس عزا را برچید و فردا صبح سحر برای چیدن میوه‌ها راهی باغ شد. صبح زود قبل از طلوع آفتاب باید این کار را کرد، قبل از آنکه او بدبخت ها به باغ برسند. امسال که ناامید بشوند دیگر سراغ ما نمی آیند. داغ یک دانه را به دلشان خواهیم گذاشت. بلند شو، باید به باغ برویم. تا فقیر بیچاره ها نیامدن باید میوه ها را بچینیم. بدبختی اینجاست که فکر میکنن این باغ را مفت به چنگ آوردیم. نباید کوتاه بیایی، باید ناامیدشان کنی. ما هم عادتشان را ترک میدهیم. پدرمان بد عادتشان کرده است. نه خدای من، چه آتیشی، نگاه کن همه جا آتیش گرفته، نگاه کنید چه خبر شده، همه جا آتیش گرفته، نگاه کنید چه خبر شده. خودش است باغ، این باغ باغ ماست. نه، این باغ باغ ما نیست. خداوند ما را ببخشد. من با خدای خود معامله نمی کنم، همین که توبه مرا بپذیرد کافی است. خدایا ما را ببخش.